درود خدمت هموطنان عزیز، اینجا استودیو رهاشاه و من اسفندیار عبداللهی امروز با یک برنامه اقتصادی اقتصاد سیاسی در خدمت شما هستیم با یک مهمان عزیز، کارشناس اقتصادی جناب آقای مهدی پازوکی. خیلی خوش آمدید جناب آقای پازوکی. منم عرض سلام دارم خدمت شما و بینندگان عزیز، امیدوارم که بحث خوبی رو داشته باشیم. جناب آقای پازوکی، من دیروز داشتم یه کامنتی رو در اینستاگرام می‌دیدم، در واقع امارات از خیلی وقت پیش شروع کرده یه تونل زیرزمینی زیر دریا در خلیج فارس و دریای عمان تا هندوستان داره یه راه رفت و برگشتی با هندوستان آماده میکنه با قطار تند، نمیدونم 2000 کیلومتر در ساعت سرعت و 2 ساعت یعنی به هندوستان وصل میشه. 2 تا لوله هم زیر اون قطاره تعبیه کردن که یه لوله نفت رو میبره، یه لوله هم صادرات از هند رو به امارات میاره. به هر حال داره پیش میره، کشور اسلامی هم از داشن میپوشن کت شلوار رو، نمیدونم کروات هم ندارن. مردم دائما دارن این قضایا رو، امارات متحده رو، بن سلمان و عربستان رو و جاهای دیگر رو، قطر و میزبانی مثلا جام جهانی و خیلی مسائل دیگر رو دارن دائما مقایسه میکنن. حتی دوره پهلوی رو هم دارن با این دوره مقایسه میکنن. مشکل ما چیه؟ اسلام همینه گفته به ما، یعنی ما مسلمانیم اونا مسلمان نیستن، یا نه اصلا مشکل اسلام و اینا نیست، مشکل چیز دیگه است؟ سوال خوبی رو مطرح کردیم. به نظر من اصلا مشکل ربطی به دین نداره. اون تا نکته اساسی در این هست، مشکل جامعه ما یعنی اقتصاد ایران در توسعه نیافتگی است. نگاه کنید، شما الان همین کشورهای منطقه، البته من تحولاتی که در عربستان سعودی، در امارات، در قطر در حال انجام هست رو، این رو تجدد اقتصادی مینامم، نه تمدن اقتصادی. برجهت اینها مصرفشون رفته بالا، رفاهشون رفته بالا و نشأت از ثروت فروشی. ولی در واقع اگر در جامعه‌ای مثل ژاپن، مثل اروپای غربی، مثل کانادا، مثل استرالیا، مثل آمریکا، کره جنوبی تولید ملی میره بالا و به دنبالش مصرف افزایش پیدا میکنه و رفاه اون جامعه، این رو ما در ادبیات جامعه شناسی اقتصادی تمدن اقتصادی مینامیم. ما الان مشکلی که در جامعه ما داریم این هستش که ما یکم این عقله رو تعطیلش کردیم در خیلی از موارد. یعنی شما اگر با مشکلات اقتصادی، اجتماعی برخورد علمی و کارشناسی کنید، شما هم میتونید آقای منطقه باشید، شما هم میتونید در جهان بدرخشید. مشکل ما این هستش که در واقع علاوه بر اینکه ما با مشکلات اقتصادی برخورد کارشناسی و علمی نمی کنیم، سعی میکنیم با در واقع رفتارهای پوپولیستی در واقع به سمت حل این مشکلات و معضلات بریم. بنابراین من فکر میکنم، نگاه کنید الان کشورهای مثل امارات، مثل قطر، همین امارات الان بیش از صدها شرکت ایرانی در اونجا ثبت شده. شما برای اینکه یه شرکت در امارات ثبت بشه باید $300,000 در واقع نقدینگی داشته باشی تا بتونی شرکتی رو ثبت رسمی بکنی. خب چرا این شرکت های ایرانی الان رفتن در دبی و مناطق در واقع در کشورهای جنوب خلیج زیبای فارس ما در سرمایه گذاری میکنن و در اقتصاد ایران این اتفاق میفته؟ نگاه کنید، من فکر میکنم ما سیاست تعاملمون با جامعه جهانی به شدت اشکال داره. یعنی برمیگرده به مسئله اقتصاد سیاسی. من علارغم این که با آقای بن سلمان مخالفم به عنوان شهروند ایرانی، چونشون خبرنگار رو برخوردی که با یه خبرنگاری در ترکیه کردن و او رو کشتن، خب ایشون هم دخیل بود، یه کمی دیکتاتوره، ولی به نظر من بن سلمان الان برای جامعه عربستان سعودی داره خوب کار میکنه. جهتش چیه؟ عربستان سعودی امروز بالغ بر $500 میلیارد با چینی ها قرارداد داره. در کنارش رابطهش با غرب و امریکا
هم در بالاترین سطح وجود داره، یعنی توازن رو حفظ کرده و الان به دنبال این هست که عربستان 2030 در واقع بشه اروپای خاورمیانه. من یه پرانتز اینجا باز کنم، در یه جایی که غرب یا آمریکا از عربستان می‌خواستن که تولید رو ببره بالا بعد از جنگ روسیه با اوکراین، این کارو نکرد، یعنی اون گونه که هم میگن چون توازن رو توازن رو ایجاد میکنه. توازن رو بکن عقلش میرسه. شما نگاه کنید امروز ما یه روزی هواپیمای ایرانی این عرب ها میخواستن مسابقات فوتبال برن در المپیک شرکت بکنن، میومدن تهران و از تهران میرفتن. امروز فرودگاه‌های منطقه مثل استانبول، مثل فرودگاه دوحه قطر، مثل فرودگاه دبی، اینا تبدیل به هاب منطقه شدن. ما قرار بود همین فرودگاه امام خمینی تبدیل به هاب منطقه بشیم، ولی شما نگاه کنید امروز دو تا پرواز در فرودگاه امام خمینی وقتی به اصطلاح مسافر نگه می‌داره آسانسورا قفل می‌کنن. بنابراین شما نمیتونید با این تفکر محدود، با این سرویس دهی محدود، نگاه کن شما الان یه اتوبوس جلوی کدوم رستوران نگه می‌داره؟ رستورانی که بهش خوب سرویس بده، مسافرها رو اونجا پیاده می‌کنه. خب ما تو این زمینه مشکل داریم. ما همین الانی که من در خدمت شما هستم سالانه بین 4 تا 5 میلیارد دلار از متفاوته الان خطوط هواپیمایی قطر لاین، ترکیش ایر و در واقع خطوط قطر در از ایرانیانی که میان به ایران، یعنی در واقع مثلا ایرانیانی که در امریکا هستن از امریکا میان به دوحه، دوحه تهران، ایران دوحه، امریکا به استانبول، استانبول تهران. بنابراین من فکر میکنم این در گذشته قرار بود این کار برعکس بله قطعا قرار بود. اصلا فرودگاه شما بخرید گزارش توجیه فرودگاه امام خمینی، فرودگاه بزرگ تهران رو بخونید، در واقع اصلا این فرودگاه درست شد، ولی 30 سال طول کشید الان این فرودگاهی که میبینیم. یا امروز صنعت هواپیمایی ما به شدت قدیمیه. نگاه کنید ما راهی نداریم، یا باید در واقع با جهان تعامل داشته باشیم. جای خوبی رسیدی، بذار من سوالم رو بپرسم، خیلی مرتبطه با همین بحثی که شما دارید میکنید. من میتونم از شما خواهش کنم یه چند دقیقه خودتون رو ببرید جای نظام، بذارید بشینید جای نظام. این نظام میخواد یه مفهوم حقوقی باشه، میخواد یه حقیقی باشه، من نمیخوام وارد جزئیات بشم. ببینیم این نظام، این نظامی که 45 6 سال خودش هم شاهد داره میبینه در اطرافش چه اتفاقی داره میفته، به هر حال عدد و رقم و مشاور و اینا هم دارن دیگه، شما خودتون بذارید جای چه فکری دارن میکنن در اندیشه شما که الان نظامی چه میگذره. نگون بزرگتر ما جزو جوانای در واقع آخرین جوانایی بودیم که وارد دانشگاه شدیم در دوره شاه، ولی ما در واقع امروز رسیدیم که آقا با تفکر و تعقل ما میشه به پیشرفت و توسعه رسید، نه با روش‌های تحکمی. من به شدت با روش‌های در واقع تحکمی و دستوری چه در اقتصاد چه در جامعه مخالفم. یعنی در واقع مشکل ما، من صراحتاً به سوال شما پاسخ بدم، مشکل ما در جهالت اقتصادی است. جهل بزرگترین مشکل بشریته. یعنی الان من امروز به شما اثبات میکنم با عدد و رقم، مثلا فساد در کشورهای توسعه یافته مثل ژاپن به مراتب کمتر از جمهوری اسلامی ایران و یا کشورهای توسعه نیافته هست. یعنی در کشورهای توسعه نیافته مثل پاکستان، مثل افغانستان، مثل ایران، مثل در واقع سوریه، مثل نمیدونم اردن، مصر، به مراتب یا کشورهای آفریقایی فساد بیشتره. ما باید فساد رو تعریف بکنیم. یک خانمی که روسری سرش نیست این مسئله فساد نیست. فساد کسی است که وقتی به دلیل فقر خودفروشی انجام میده. ما فساد رو از طریق تعداد بزههای اجتماعی در دادگستری اندازه‌گیری می‌کنیم، بزهکاری‌هایی که به وجود میاد تو جامعه. بنابراین نکته اینه ما مشکلمون در جهالته. یکون همه کجای دنیا، حالا شما گفتید من خودم جای نظام بذارم، همه کجای دنیا بهترین نیروی متخصص رو جذب حکومت و دولت میکنن. همین امارات متحده عربی وزیر اقتصادش هاروارد دیده است. خب شما نگاه کنید ما کسی رو در
مسئولیت‌های بالایی در دولت می‌گذاریم که این کوچکترین سابقه، کوچکترین تجربه علمی رو نداره. بنابراین جهت اینه که ما وقتی با پدیده‌ها برخورد کارشناسی نمی‌کنیم، برخورد علمی نمی‌کنیم، این مشکلات پدیدار میشه. شما نگاه کنید، البته این رو بگم، ما قبل از انقلاب همین مشکل رو داشتیم. یعنی مشکلی که جامعه ایرانی داره، عناصر تکنوکرات رو، اصلا شاه، یکی از ایرادهای سیستم شاه، حالا سلطنت طلبا من دیدم در شبکه‌های اجتماعی کلی بنده رو مورد تفقد قرار میدن، یکی از ایرادات سیستم شاه، چون شاه ایراد نداشت که انقلاب نمیشد، یکی از ایرادهای سیستم شاه این بود که تکنوکرات ها رو کنار زد. یعنی برنامه چهارم شاه داشت خوب اقتصاد ایران عمل میکرد، نرخ رشد ما دو رقمی شده بود، نرخ تورم زیر 4%، نرخ بیکاری از 0. ولی شاه تکنوکرات وقتی درآمد نفت رفت بالا، تکنوکرات ها رو کنار زد و همین یکی از عوامل سقوط سیستم پهلوی هم بود. در جمهوری اسلامی هم یکی از ایراداتی که وجود داره، ما تکنوکرات ها رو کنار میزنیم، تعهد رو مقابل تخصص قرار میدیم، در حالی که کسی که اگر دانش لازمه برای مسئولیت نداره، مسئولیت میپذیره، اصلا این آدم متعهدی نیست. بنابراین من فکر میکنم اگر با مشکلات اقتصادی برخورد کارشناسی و علمی بکنیم، قطعا ما هم میتونیم آقای دنیا باشیم. شما شک نکنید، همین الانی که من در خدمت شما هستم، قطر که یک سوم استان هرمزگان ماست، یعنی 3 قطر رو بگذاری میشه هرمزگان، قطر الان در فعل انفعالات منطقی نقشی به مراتب بالاتر از ایران داره بازی میکنه. خب ما الان جامعه رو کاری کردیم که ما اصلا مسابقات جهانی رو نمیتونیم در ایران برگزار کنیم. یعنی شما فرض کن الان میخواید در جام جهانی فوتبال، خب وقتی شما خانم ها رو وارد استادیوم یا تبدیل به یه موزلی، اصلا من موندم. اتفاقا بنده به عنوان کسی که طرفدار آزادی هست، خصوصا آزادی حجاب، این به نفع خانواده های مذهبیه. یعنی من به عنوان یک خانواده ای که اعتقاد دارم به حجاب، به شدت طرفدار آزادی حجابم و این جامعه را از دوگانگی نجات میده. یعنی جامعه ایران به شدت دوالیسم حاکم شده و این رو خیلی آقایون نمیفهمن، فکر میکنن اگر ظواهر درست شد مشکل حل میشه. این دوالیسم پدر اقتصاد رو هم در آورد. تو کلامتون ببین، من یه ژورنالیستم، دائما دارم رقبامو چک میکنم، دائما دارم نگاه میکنم ببینم اون رسانه‌ای که در سطح منه، بالاتر منه، پایین تر منه، داره چه کار میکنه. همدیگر داریم رصد میکنیم، یه رقابتی، نه به قول من رقابت منفی، رقابت مثبتی در این که ما آگاهی بیشتری به جامعه برسونیم، دوست. حتی نفع شخصی بیشتری ببریم. خیلی من واضح دارم حرف میزنم، این دارن همدیگر رو چک میکنیم. من وقتی که از شما میپرسم خودتو جای مغز نظام جمهوری اسلامی بذارید و ببینید در فکرشون چه میگذره، قطعا مشاور دارن، قطعا دارن چک میکنن، قطعا یک سال، دو سال نیست، 45 سال. یکی از اشکالات نظام جمهوری اسلامی ایران به نظر من اینه، مشاورین به مراتب دانششون از خود مقامات پایین تره. یعنی در همه کجای دنیا وقتی مثلا شما کاخ سفید یه مشاور اقتصادی میگیره، اینا فرمودید یک اقتصاددان درجه یک مثلا جایزه نوبل رو گرفته، این رو میکنه مشاور اقتصادیش. یعنی اون به لحاظ اقتصادی از آقای کلینتون 10 برابر کلینتون میفهمه. ما الان اشکالمون در جمهوری اسلامی اینه که مشاورایی که گذاشتیم کمتر از مدیران ما، کمتر از مسئولین ما دانش رو لازم رو دارن. یعنی طرف را یه مسئولیت برمی‌داریم می‌ذاریم مشاورش. اینا فرمودید؟ یعنی ما خیلی از کارا رو به خاطر مثل همین داستان حجاب میمونه که الان مشکل مملکت فکر می‌کنیم، یا الان همین فیلترینگ. خب همه خانواده های ایرانی ما داریم میدونیم، شما همین ساختمونی که الان هستید تشریف ببرید، الان طبق قانون ماهواره ممنوعه دیگه، جرم دیگه. بله. شما اگه یک خونه گیر آوردید که آنتن ماهواره نداشت، به من جایزه دارید. خب جامعه رو دوگانه کردیم. آخه یعنی چی؟ داستان فیلترینگ هم همینه. یعنی الان همه داره در واقع فقط به درد یه رانتخور شالاتان کلاهبردار میخوره که اینها میلیاردر شدن از طریق فروش وی پی ان، و همه داریم. تازه خطرناکتر هم هست، یعنی بچه‌ها وقتی وی پی ان رو میگیرن وارد سایت های دیگه میتونن بشن، که این به لحاظ اخلاقی مشکل داره. اینو نمیفهمه شورای عالی مجازی. یا ما الان شما برید ترکیب اینا رو نگاه کنید، یا الان مجمع همین اف ای تی، من
آقا FATF به نفع ماست. اگر ما میخوام مبارزه با فساد کنیم، داستان چای دبش رو چرا ما کی متوجه شدیم؟ وقتی که میلیاردها دلار ارز تخصیص داده بود به یه شرکت چای، یعنی از اول تاریخ اسلام تا آن همه مردم ایران چای بخورن به اندازه اون پولی که تخصیص داده شد برای چای دبش. خب اینی که ولی با کنترل FATF یا مثل دیگه میفهمه اصلا به نفع ماست. ما باید بریم به سمت رفع تحریم ها. نکن با روابط با نمیدونم یمن و اردن و عراق و اینها ما نمیتونیم در جهان بدرخشیم. خب شما نگاه کنید الان امروز من صریحا این که میگم مشکل ما توسعه نیافتگی است، دردم اینه. ژاپن 1/3 جمهوری اسلامی ایران از نظر وسعت، از نظر جمعیت 1.5 برابر ایران جمعیت داره، یعنی ما 85 میلیونیم اونها الان 125 میلیون. خب چرا ژاپن 4 قدرت اقتصادی جهان هست؟ تازه امروز شده 4 ها، تا 5 سال قبل 2 بود، الان چین و در واقع هند اومدن رتبهش اومده یک کمی عقب. خب چرا؟ اتفاقا فرهنگش هم از دست نداده، نفت نداره، یعنی نداره تو بازار جهانی هم نفت از ما و کشورهای منطقه خاکم نداره، ولی عقلانیت اونجا حاکمه. خب شما نگاه کنید ما توسعه رو برداشت، من نمیفهمم. ما الان دپارتمان داریم در همین دانشگاه تهران، در دانشگاه علامه، در دانشگاه دولتی، ما دپارتمانی تحت عنوان دپارتمان اقتصاد توسعه برنامه‌ریزی توسعه رشته‌ای داریم. خب اگه توسعه علم نیست چرا رشتهش رو در دانشگاه گذاشتیم؟ اومدم به جای توسعه لغت پیشرفت. من دیدم خود شما هم کلمه پیشرفت و توسعه رو با هم استفاده کردید. نه به هیچ وجه. در شما هم موقع می‌خواستم وارد بشم. پیشرفت در مقابل پسرفت، مثلا ترجمه لغت پروگرس است. توسعه دیولپمنت علم. یعنی ما مشکل امروز اقتصاد ایران توسعه نیافتگیشه. جامعه توسعه یافته، یعنی فرق بین توسعه و توسعه نیافته اینه که ما الان کشورهایی در جهان داریم، یعنی از یک سطح زندگی شما رو میبره به یک سطح زندگی بالاتر وقتی توسعه پیدا میکنی. در جامعه توسعه یافته ویژگی هایی داره. اولین ویژگی جامعه توسعه یافته چیه؟ یک، توزیع عادلانه درآمدها. یعنی در جامعه ژاپن هم آدم ها بین آدم ها تفاوته، اون که تلاش بیشتر میکنه ولی اختلاف طبقاتیش به شدت محدوده. یعنی الان مثلا در جامعه ژاپن 1/10 حد اکثر، در جامعه ما این نسبت بیش از 20 برابره. یعنی فقیرترین افراد نسبت به ثروتمندترین بیش از 20 برابر ثروتمندا درآمد دارن. دو، در جامعه توسعه یافته فقر اصلا مطلق وجود نداره، فقر نسبی وجود داره، یعنی اختلاف طبقاتی. در جامعه توسعه یافته ساختار اقتصادی اجتماعی اصلاح شده. خب شما الان نگاه کنید در جامعه ما، شما برید سیستم همین الان شما برید نون بگیرید، الان اخیرا دولت اعلام کرده قیمت نون رو، قیمت 5 تومنه ولی هیچ نانوایی نان سنگک به شما کمتر 10 تومن رو نمیده. برید سر خیابون ببینید. آید تو یه جمله همیشه در تکرار میشه، از اون اول حضرت امام استفاده کرد، آی خامنه ای استفاده کرد، دیگران هم استفاده کردن، و اون حفظ نظام از اوجب واجبات است. با کدوم روش؟ با روش توسعه نظام حفظ میشه یا با روش نمیدونم ناراحت کردن جامعه، فیلترینگ، قفل FATF اینا؟ در من یه سوال برام، چرا در جامعه توسعه یافته هیچ موقع کودتا نمیشه؟ چون سیستم اونجا سیستم اداره اموره، سیستم تحکمی نیست. در جامعه توسعه یافته هر چی بالایی میگه پایینی باید گوش کنه، اقتصاد دستوریه. بنابراین مشکل اینه. نگاه کنید کدوم حالت حفظ نظام مشکل خواهد داشت؟ نکن مشکل آیت الله خمینی، من به عنوان کسی که در دهه 50 جان میدادم برای ایشون ولی امروز یکی از نقادای طرز فکر ایشون هستم، اینه که در سال به اصطلاح آیت الله خمینی اشکالش این بود میخواست با یه مدیریت سنتی یک جامعه صنعتی رو اداره کنه. دچار پارادوکس میشه و شدیم. یعنی مشکلی که نکن آیت الله ما نمیدونستیم
باور کنید سفارت امریکا در تهران تنها مردی که من دیدم مقابل تصرف سفارت امریکا وایساد مهدی بازرگان بود. چرا بازرگان وایساد؟ چون بازرگان رفته غرب تحصیل کرده در فرانسه، میدونه سفارت خارجی یعنی تعدی به اون کشور. در نتیجه ما کلی هزینه دادیم بابت این داستان. نگاه کنید آقای خمینی دوست داشت که ایران پیشرفت بکنه، ولی با روش سنتی. نگاه کنید با روش سنتی شما نمیتونید در جهان بدرخشید. اصلا فرق توسعه، موضوع بحث من با شما اینه که در جامعه توسعه نیافته امکان پیشرفت وجود نداره، یعنی محدوده، زرق و برقه. نکن درآمد نفت، الان دو بار درآمد نفت ما رفت بالا، یکی در قبل از انقلاب که شاه دستور داد اعتبارات برنامه پنجم رو دو برابر کردن و همین زمینه سقوطش، یعنی همون موقع کارشناسان خدوم سازمان برنامه گزارش نوشتن، گزارشش هست در مرکز اصلاح سازمان برنامه، گزارش نوشتن به شخص شاه که آقا این برنامه ای تو بوی خون میده. شاه گوش نکرد، گفت اینا چپن، اینها فلانن و همونها پا در آوردن اومدن تو خیابون. یعنی شما اگه خاطرتون باشه مثلا تو سالهای دهه 50 به شما فروشگاه فرهنگیان، شما یه معلم بودید، به شما یه دونه یخچال میدادن 1020 تومان، 20 تک تومانی ماهی، 20 تومان، 20 تک تومانی، نه 20,000. خب از اون طرف وقتی شما یخچال گرفتید رفتید به سمت مصرف انبوه، ولی نیروی مولد برق باهاش هماهنگ نبود، خود اینا نارضایتی عمومی رو تشدید کرد. مردم هم سختی دوران انقلاب و جنگ رو نگذرونده بودن، ولی کارشناس و سازمان برنامه میفهمه، این رو به شاه مینویسه. حتی عناصر تکنوکرات در مثلا خداداد فرمان فرما رئیس سازمان برنامه بود، اصلا مستعفی شد. یعنی وقتی ایشون در برنامه پنجم رو در گاجره مینوشتن دست بلند کرد. اعلیحضرت نیمی از جامعه ایران گرسنه‌اند، نیمی بی سوادند، بعض فقر اینه، بهداشت اینه، بخشی از این پول نظامی، چون شاه به شدت دنبال نظامیگری ایران بود که در منطقه ژاندارم باشه، بخشی از این پول سرازیر بشه به بخشای اجتماعی. شاه گفت تو نمیفهمی. ایشون صبح رفت استعفا رو به آقای هویدا داد، هویدا ازش تشکر کرد، گفت دیشب اعلیحضرت زنگ زدن که تو رو بردارم، اینکه لطف کردی اومدی تش. حالا اینا رو تو تاریخ شفاهی خود تکنوکرات‌های شاه گفتن. تا نکن شما الان بعضی از این سلطنت طلبها چون متوجه نیستن، نگاه کن تو الان ما تاریخ بزرگترین درس برای بشریت، یعنی سیستم شاه ایرادش این بود که عناصر تکنوکرات رو کنار زد. بس الان سیستم جمهوری اسلامی یکی از ایراداتش اینه که با مشکلات اقتصادی به جای اینکه برخورد کارشناسی و علمی بکنه سعی میکنه برخورد تحکمی کنه. خب شما نگاه کنید همین الان مثلا داستان بنزین، من مثالی بزنم، بله. چون من هیچ موقع نمیخوام رأی بیارم، میخوام به شدت با تفکرهای پوپولیستی مخالف. خب شما از سال 98 1398 تا الان قیمت بنزین تو این 5 سال ثابت بوده، ولی شما بالاترین نرخ تورم رو تو اقتصاد ایران داشتید. به طور متوسط 5 سال گذشته بالای 42% تورم داشتید. خب پس بنزین عامل تورم نیست، نه اینکه بنزین تأثیری در تورم نداره، این هیچ عقل، ولی اگر ما تدریجی مجلس هفتم به نظر من خیانت کرد به توسعه ایران، اومد قرار بود سالانه 20% وقتی داره. شما کرایه راننده تاکسی 30% میره بالا، تازه بنزین کمتر از 20% هزینه اتومبیله، بگذار سالانه 15% هم قیمت بنزین بره بالا، این تعدیل میشد. خب شما الان نگاه کنید میلیاردها دلار همین الان ما شدیم وارد کننده بنزین. خب این شما ده اخبار کارشناسای سازمان برنامه این رو گفتن، این رو در برنامه چهارم ما آوردیم. میدونید که بهترین برنامه بعد از انقلاب که رو کاغذ نوشته شد بعد از انقلاب برنامه چهارم، بهترین برنامه‌ای که اجرا شد برنامه سوم توسعه است، دولت محمد خاتم، بهترین برنامه دوره شاه برنامه چهارمه که اجرا شد، بهترین برنامه‌ای که دوره شاه روی کاغذ نوشته شد برنامه ششمه
که اجرا نشد، خورد به انقلاب. بله خورد به انقلاب. یعنی شما اصلاش در کتابخانه سازمان برنامه پنجمو دیدن؟ یعنی برنامه ششم رو خدایش اگه یک کسی کامل بخونه باید بشه یه دکترا اقتصاد داد. چون برنامه است دیگه علمی شده. با ما میان کار کارشناسی کردن، بحث آمایش سرزمین مطرح است، بحث در واقع تعادل‌های منطقه‌ای مطرح است، بحث در واقع پیشرفت ایران. درست میگم؟ اشکالات برنامه پنجم رو. بله بله. یک دوره، دو تا دوره رو گفتین که ما درآمد نفتمون بالا بود و اتفاقات دوره شاه رو گفتید، برنامه پنجم در واقع که منجر به برنامه پنجم شد، یعنی اون درآمدی که شاه اعتبارات برنامه دوم بود. اون دوره چی بود؟ دوره دوم؟ دوره دوم بعد از انقلاب بود. نگاه کنید در دوره آقای احمدی نژاد بود، ما یه چیز حدود که گزارش رسمی بانک مرکزی است، ما در 8 ساله آقای احمدی نژاد فقط نفت خام، منهای معدنیات و پتروشیمی و سایر صادرات 595 میلیارد دلار، یعنی نزدیک 600 میلیارد دلار فقط نفت خام فروختیم. گزارش بانک مرکزی است، سایت بانک مرکزی وجود داره. خب ولی به جای اینکه درست مثل دور، یعنی به بد دولتی، به یک دولت پوپولیست برخورد کردیم و همین باعث شد که مثلا واردات ما سرعت بیشتری پیدا کرد. حتی شما خاطرتون هست مثلا میوه های در واقع سیب مصری وارد میشد، نمیدونم انگور اسپانیایی وارد میشد، یعنی رفتیم به سمت واردات بیشتر به جای اینکه تکنولوژی وارد بکنیم. نه فرمودید. بنابراین این نشون میده که خدا با کسی عهد و اخوت نداره. یعنی شما اگه با مشکل اقتصادی برخورد علمی و کارشناسی نکردی، چه در نظام شاهنشاهی باشی چه در نظام جمهوری اسلامی باشی، میتونه برخورد غیر کارشناسی برای شما هزینه ایجاد بکنه، مشکل ایجاد بکنه. خب شما عنایت بفرمایید که ما الان، من باز یه آمار اینجا به شما بدم، ما از قرارداد دارسی دوره ناصرالدین شاه، فکر میکنم 1285 باشه، تا شهریور 20 یعنی پایان سلطنت رضا شاه، ما 500 میلیارد دلار نفت فروختیم، یعنی نیم میلیارد دلار. از شهریور 20 تا انقلاب 57 136 میلیارد دلار نفت فروختیم، یعنی پدر به اضافه پسر، رضا شاه به اضافه محمد رضا شاه، 136.5 میلیارد دلار نفت فروختیم. از انقلاب 57 تا پایان دولت آقای محمود احمدی نژاد 1100 میلیارد دلار نفت فروختیم که از این 1100 میلیارد حدود 600 میلیارد دلارش در دولت آقای احمدی نژاد، بیش از نصف، بیش از نصف. احسن. بنابراین نگاه کنید، ما اگر با پدیده ها برخورد علمی نکنیم دوچار مشکل میشیم. ما راهی نداریم. امروز نگاه کنید کشورهای شما، فرض کن الان دوحه میگید پایگاه داده به امریکا. بله. منم از جای مسئولین دوحه بودم، کشور دوحه رو میگم. بله، کشور قطر. نه کشور اسم کشوری که جدیداً وزیر خارجه‌مون رفته اونجا، قبلا ایران بوده، بحرین، معذرت میخوام. الان کشور بحرین، نگفت منم جای مسئولین بحرین بودم به امریکا پایگاه میدادم. میدونی چرا؟ چون شما باید تو سیستم یا باید مردم داشته باشی یا وابسته به قدرت خارجی باشی برای اینکه بمونی. بنابراین ما امروز اگر میخوایم مردم رو داشته باشیم، ایران برای همه ایرانیان است. باید ببینیم بهترین آدم بشه وزیر خارجه ما، بهترین فرد اقتصاددان بشه وزیر اقتصاد ما، یعنی در واقع نخبگان، اندیشمندان، خردمندان حاکم بشن بر امورات ما، قطعا ما میتونیم موفق باشیم. خب شما عنایت بکنید الان ما چقدر نیروهای تحصیل کرده ایرانی، یعنی باور بفرمایید الان بالاترین، من آخرین گزارش دپارتمان اشتغال ایالات متحده امریکا رو میخوندم، بالاترین درآمد سرانه رو ایرانیای که در امریکا زندگی میکنن نسبت به سایر اقلیت‌های دیگه هستن، مثلا چینی‌ها هم اونجا هستن،
هندی ها هم هستن، ولی اونها چون از پست های مشاغل پست و پایین تر برخوردارن درآمد سرانشون کمتره، ولی ایرانی ها اکثرا یا استاد دانشگاه هن یا مشاورن یا کارشناسن یا مهندسن به هر جهت نوآورن و کارآفرین هستن. بنابراین من میخوام خدمت شما عرض بکنم، ما باید بدونیم با مشکلات اقتصادی برخورد کارشناسی و علمی بکنیم. خب شما همین الان مثلا یه نمونه، شما وقتی در یه جامعه توسعه نیافته مجلسش هم دچار مشکل میشه. شما الان برید تعداد فرودگاه های ما رو ببینید، ما الان بالای 60 فرودگاه در کشور بعد از انقلاب ساختیم، ولی ببینید چند تا فرودگاه در استفاده میشه. خب عقل اقتصادی حکم میکنه وقتی شما الان فرض بفرمایید نمیدونم دو تا شهری که فاصله شما مثلا 120 کیلومتره فرودگاه در 30 کیلومتر در 60 کیلومترش وجود داره، کدوم عقل اقتصادی میگه بریم فرودگاه بسازیم؟ ما خیلی فرودگاه هم خوابیده. اساتید یعنی یکی از متخصصین هواپیمایی و مدیران سابق دیروز به من میگفت که 7-8 تا فرودگاه ما اقتصادی هستند، بقیه واقع اقتصادی نیستند، همینطور اصلا زیانده هستند، اصلا زیر 10 تا فرودگاه ما اقتصادی است. حالا بنابراین عقل اقتصادی نگاه کنید، من اینه که میگم کشور اگر یک سازمان برنامه کارآمد داشته باشه، چرا آقای احمد نژاد سازمان برنامه رو منحل کرد؟ چون سازمان برنامه جلو این ناکارایی ها رو میگرفت، نه اینکه سازمان برنامه هم قابل نقده، ولی ما باید کمک بکنیم عناصر تکنوکرات، یعنی اگر میخواییم یه پروژه‌ای رو بسازیم تو منطقه باید در واقع پیوست‌های محیط زیستی، یعنی ما پروژه‌ای رو نسازیم که محیط زیست رو دچار نابودی بکنیم. خب شما همین الان تو کشور نگاه کنیم، ما الان 50 میلیون از مردم ایران اتومبیل ندارن، یعنی نصف جمعیت ما فاقد اتومبیل هم، ولی دولت مجبوره در این یارانه رو میده، یعنی یارانه داره میده که محیط زیست، من اعتقاد دارم شیر رو مجانی کنه دولت، به نفع در واقع سلامت خانوارهای ایرانی است، ولی شما هوا رو داره کثیف میکنید دولت یارانه داره میده. خب آیا قیمت مثلا بنزین الان 5 سال گذشته شما نگاه کنید، نیم لیتر آب بوده 500 تومن الان هست 5000 تومن، بالای 5000 تومن. بله. نیم لیتر آب. بله همین ظرفه کوچولو 5000 تومن داشت. ولی شما بنزین 5 سال قبل بوده 1500 الان سر جاشه. این نکنه راهکاره. اگر میخوایم کشور رو اداره بکنیم باید جامعه رو آگاه بکنیم. من با اینکه شب بخوابیم صبح تصمیم بگیریم قیمت ها 3 برابر بشه کاملا مخالفم ها، یعنی با شوک درمانی در اقتصاد، ولی تدریجی مثلا برنامه 4 بعد از انقلاب که در اتفاقا آقای احمدی نژاد شانس آورد وقتی به قدرت رسید برنامه علمی مصوب داشت و تو این برنامه گفته بود تعامل با جامعه جهانی، یکی از در اسناد مستندات برنامه که از استاد دانشگاه تهران اتفاقا مقاله رو نوشته بود یکی از اساتید به نام، این افتخاری است برای ایران. کلی به ما فوش دادن، گفتن آقا اینا میخوان کشور رو به دامن غرب بندازن. آقا احمد نژاد برنامه 4 گذاشت کنار اجرا نکرد، مثل اون برنامه 6 قبل از انقلاب، بعد خودش هم برنامه نداشت، تازه 2-3 سال طول کشید تا برنامه 5 رو تهیه کردن، این 2-3 سال کشور برنامه نداشت. نداشت. بعد برنامه 5 سطر اول شما ماده اولش رو بخونید میگه دولت مکلفه تا پایان سال 2 برنامه شاخصهای توسعه اسلامی ایرانی رو در بیاره و به دستگاه های ابلاغ کنه. برنامه که قرار شاخصهاش 2 دیگه تهیه بشه اصلا برنامه نیست. برنامه یعنی چی؟ یعنی بررسی وضعیت موجود برای رسیدن به کمال مطلوب. ما باید ببینیم وضع موجودمون چیست، منابعمون چیست، امکاناتمون چیست و برای اون هدفی که میخوام بریم در واقع چه کار باید بکنیم، چه راهی با کمترین هزینه بیشترین فایده رو داره. استاد ببخشید من وارد بشم، یه ایرادی از نظر من، یعنی طوری که من از کارشناسان شنیدم گفتن که آدم اسمیت هم بیارید در یک ساختار ناقص
در واقع حل میشه یا قاطی بقیه میشه یا کاری نمیتونه پیش ببره. شما فرمودید که از نخبگان استفاده کنیم و در از نخبگان استفاده کنیم برای کدوم سیستم؟ این سیستم کار میکنه؟ قطعا باید سیستم اصلاح نگاه کنید. سوال خوبه. پس یه مقدمه داره. بله. نگاه کنید مقدمش اینه. نکن شما اگر بهتر همین الان بهترین اقتصاددانان عالم شما برای تیم فوتبالتون میره مربی میارید دیگه، بهترین اقتصاددانان عالم که جایزه نوبل گرفتن رو به تهران فراشون بخونید، در یه اقتصاد بسته اینها هیچ کاری نمیتونن انجام بدن. بنابراین راهکار سیاست گذاری تعامل با جامعه جهانی، یعنی ما اقتصاد رو باید بازش بکنیم، این به نفع ماست. چرا من امروز از تعامل با جهان صحبت میکنم؟ آقای برادر، اقتصاد ایران نیاز داره به تکنولوژی. شما برای اینکه تولید رو ببرید بالا، همین الان تو همین برنامه هفتم هم هست، یک سوم رشد اقتصادی قرار از بهره وری حاصل بشه. خب بهره وری که با ورد و جادو و جنبل افزایش پیدا نمی‌کنه. بهره وری نیاز به تکنولوژی داره. وقتی تو تکنولوژی بدوی است، تکنولوژی عقب مانده است. یعنی تکنولوژی هم این رو بگم فقط یه چیز پیچیده‌ای نیست. من به عبارت ساده بگویم، شما نمیتوانید با یک مدیریت سنتی یک جامعه صنعتی رو اداره کنید، دچار پارادوکس میشید. و باید بفهمیم که جهان مدرن رو اندیشه های مدرن اداره میکند، نه ابزارهای مدرن. ما نیاز داریم. خب شما دیدید، من یک مثال واقعی بزنم، چرا در بعد از انقلاب در همین دولت اول شیخ حسن روحانی نرخ تورم یه رقمی شد؟ میدونی یکی از دلایلش چی بود؟ مهمترین دلیل که تورم یه رقمی شد، انتظارات تورمی به دلیل برجام، به دلیل اینکه دولت ایران داره با جهان وارد مذاکره میشه، یعنی اگر شما عامل تورم رو 100 بگیرید، 50% نشأت از کاهش انتظارات تورمی بود، 35% برمیگرده به بانک مرکزی که خوب عمل کرد در اون دوره و در واقع نقدینگی رو کنترل کرد و انضباط رو حاکم کرد بر اقتصاد، انضباط پولی، 10% به سازمان برنامه و 5% به وزارت اقتصاد برای بخش مالیات. در حالی که وزارت اقتصادی اون روز اینو مصادره کردن، گفتن آقا مثلا وزیر وقت اقتصاد باعث این شد. نه، کاهش انتظارات تورم. نگاه کن امروز من به عنوان یک کمک کارشناس اقتصادی از اینکه رابطه اقتصادی ما با ایالات متحده آمریکا برقرار بشه به نفع من ایرانیه و به ضرر رقبای منطقه من، ولی اینو بخشی از پوپولیست ها نمیفهمن یا منافعشون در نفهمیدن من نمیدونم. آقای دکتر، تو کلامتون تقریبا تمام عالم و آدم میدونن که کشور رو یه نفر داره اداره میکنه، مقام معظم رهبری، و این همه کارشناس و این مثلا یه برنامه چهارم این خوبی نوشته میشه، مجمع تشخیص مصلحت نظام به حال تحت فرمان رهبری داره عمل میکنه، به هر حال اینا رو میبینه چرا انجام نمیشه؟ اینو میخوام بدونم. نگاه کنید، ما یکی از اشکالاتمون اینه که آقایون، من خیلی دوست دارم مقامات به اصطلاح مسئول رو یا اون ارشدترین مقام رو ببینم و بخشی از واقعیت رو بگویم و بعد من رو به دار بزنم. نه، ایشون که خودش صراحتا فرمودن که اصلا هیچ محدودیتی برای بیان نظر اینا نیست. اشکال اینه، نگاه کن، من دیدم طرف وقتی میاد پیش من، مثلا نماینده مجلس، همین الان شما برید با نمایندگان مجلس برید این کارو، من این کارو کردم، با شما که صحبت میکنن از شما رادیکال تر میشن. دقیقا من هم تجربه رو داشتم. ولی این وقتی میری پشت تریبون یه چیز دیگه ای میگه. این وقتی میری پشت تریبون یه چیز دیگه، من شواهد عینی دارم از این مطلب. نگاه کن، ما مشکلمون در اون دوالیسمه، یعنی دوگانگی رو تشدید کردیم در این اقتصاد. خب شما در جامعه ایران، الان مگه جامعه محدود نشد؟ همین بحث اجرا. الان شما میدونید چرا اکثر خان من تو روستا بزرگ شدم،
در این خانواده روستایی بودم. اصلا ما به جشن تولد نداشتیم. بله. ولی امروز هم شهریای من، هم ولایتیای روستایی من تولد رو دیدم میگه در حد، یعنی شاید عروسی باباش یا همچون مراسم نیست که تو تولد برای بچه هاشون میگیرن. چرا؟ وقتی شما نشاط و شادی رو بسی در این جامعه محدودش کردی، این رو تو ساختار خانواده عادی. تولد امروز شده منبع جایی که موزیک هست، موسیقی هست. خب شما همین الان، من الان شما اگه جوونی داشته باشید میخواید ازدواج بکنه، رستورانی گرفتی، باید یه نامه ای اون رستوران به شما میده که ببرید اداره اماکن، باید تایید کنه که شما از وسایل موسیقیتون استفاده نمی کنید. عجب. من برای خودم اتفاق افتاد. نمیدونستم واقعا. خب شما نگاه کنید. آقا اگه موسیقی مگه اگه حرامه، پس چرا فروشگاهی سر اینو میفروشه؟ نگاه اینه وقتی جامعه میبینه، این دنیا به ما میخنده. من یه مثال واقعی بزنم. حدود 20 سال قبل، دیشب شب تاسوعا بود، من مریض شده بودم. نرفته بودم مسجد، در خونه بودم. تلویزیون ایران یک فیلمی رو، یکی از کارگردانان ایرانی که جلوی فیلماش رو گرفتن به نام ابوالفضل جلیلی، من ایشون رو نمیشناسم، تلویزیون ایشون فیلمای ایشون اون شب گذاشته بودن و ایشون صحبت میشد. یه نکته این آقای ابوالفضل جلیلی گفت فوق‌العاده برای من درس بود، اصلا درس توسعه بود. ابوالفضل جلیلی میگه من رفتم به جشنواره کن در فرانسه، هم فیلمش، میگه خبرنگار اومد با من به عنوان یه کسی، ایشون با صدا و سیمای جمهوری اسلامی کار میکرده، برای شبکه دو فیلم میساخت. میگه آقا ما یه سوال داریم از تو آقای جلیلی. حالا آقای جلیلی داشت این رو، این خاطره رو تعریف میکرد در تلویزیون ایران، مال 20 سال قبل است. گفت جمهوری اسلامی به تو پول میده، منظورش صدا و سیما بود، بله، میره فیلم میسازی، بعد این فیلمو که تو ساختی میاد جلوشو میگیره، یعنی اجازه اکران نمیده. خب تا اینجاش طبیعیه. بعد بار دوم همون دولت باز پول دوم رو به تو میده و میره فیلم دومی رو میسازی، باز میاد جلوش رو میگیره، یعنی اجازه اکران نمیده. باز بار سوم پول میده، فیلم سوم میسازی، باز جلوش رو میگیره. ما اینو نمیفهمیم، خبرنگار داره میگه. نگاه کن غرب اینا رو میفهمه. ما مشکلمون در این جهالت هست. اگه این فیلم مثلا آقای ابوالفضل جلیلی که اومده، اتفاقا فیلم هایی که به درد، که فیلم هایی که جنبه فلسفی و علمی داره، فیلم های بسیار خوبی تجاری نیست، علمی تجاری نیست، به گیشه توجهی نداره. بله. من تخصصی در فیلم ندارم، درسته، ولی به عنوان یه شهروندی که فهم عمومی همینه. بله. خب شما نگاه کنید، خب این نشون میده یه گروهی که توی صدا و سیما نشستن، اینا بینششون محدوده، اینها نمیخوان ایران در جهان بدرخشه. بنابراین ما نکتمون در، من یه مقاله نوشتم یه موقعی چاپ شد تحت عنوان جهالت اقتصادی، من مشکل رو در جهل میدونم، در نادانی میدونم. فقط جهالت اقتصادی است؟ نه نه، جهالت اجتماعی سیاسیش هم هست. نگاه کنید، من مثال میزنم، فکت دارم برای این داستان. شما اگر، من اعتقاد دارم خیلی از مقامات ما اون جهله باعث میشه. شما ناصرالدین شاه رو حتما تاریخ ایران رو خوندید، یکی از پادشاهانی بود که حدود 50 سال برای این مملکت حکومت کرد. ناصرالدین شاه به دلیل ارتباطی که با حرم سرا داره، میدونه فیروزه یعنی جنس خوب، چون فیروزه رو میشناسه، یعنی آگاهی داره. وقتی قرارداد دارسی رو میبستن برای نفت، گفت این آقای انگلیسی‌های کفار اومدن سالی مثلا 60,000 کرور داره به ما پول میدن، میخوان یه ماده بوداده ببرن. خب چه بهتر. ولی شما برید در اون قرارداد، ناصرالدین شاه میگه اگر در حین اکتشاف نفت برخوردن به معدن فیروزه، فیروزه متعلق به دربار و دولت ایرانه. نگاه کنید، ناصرالدین شاه به دلیل ارتباطی که با حرم سرا داره میفهمه فیروزه یعنی جنس خوب. من اعتقاد دارم خیلی از حکام های کشورهای در حال توسعه، یکی از دلایل تصمیمات اشتباهشون اون جهله. جهل ما باید به اولویت، بله،
این جهل خیلی هزینه ایجاد میکنه. بنابراین ما باید بدونیم، باید بدانیم که جهان مدرن رو اندیشه های مدرن اداره میکنه، نه ابزارهای مدرن. ما امروز میتونیم آقا در دنیا باشیم به شرط اینکه با مشکلات برخورد کارشناسی و علمی بکنیم. خب شما نگاه کنید، ما الان معدل ما ایرانی ها این نیست که الان وضعیت سیستم حمل و نقل رو شما الان برید ببینید. چرا؟ نکنید؟ من باز اینجا نکته ای رو بگم از دولت آقای هاشمی رفسنجانی. شما برگردید الان به سالهای 62، میدونید که مترو از قبل از انقلاب شروع شد، قرار بود در تهران مترو، بعد به انقلاب که خورد خوابید. آقای هاشمی که اون موقع امام جمعه تهران و رئیس مجلس بود، هنوزشون رئیس جمهور نشده بود، تو دهه 60 مترو تهران به شدت روشنفکرها مخالف بودن، روحانیون، یه سری از روحانیون مخالف بودن، یک سری که آقا باعث مهاجرت روستایی‌ها به تهران میشه، نمیدونم باعث میشه تهران ابرشهر بشه، از یه حرفایی. آقای هاشمی به دلیل اینکه در دوران قبل از انقلاب گویا اخوی ایشون در خارج بوده، بله محمد، رفته امریکا رو دیده، اروپا رو دیده، مترو رو دیده، میدونه مترو یعنی چیز خوب، ایشون پاش وایستاد. مثلا فیروزی ناصرالدین شاه. بله. یکی از وزرای دولت مهندس میرحسین موسوی برامون تعریف میکرد، کسی که بیش از 12 سال وزیر بوده در دولت آقای مهندس نام ببرید، آقای مهندس شافعی. بله. ایشون حدود 14 سال در جمهوری اسلامی پذیر بود. گفت آقای هاشمی تو اون جلسه خودش بلند شد اومد هیئت دولت، اومد در هیئت وزیران و در تایید مترو و در تمجید که تهران نیاز داره ایشون صحبت کرد. وقتی که صحبت کرد گفت قرار شد رأی بگیرن. وقتی رأی گرفتن 12-11، یعنی 12 نفر موافق مترو شدن، 11 نفر مخالف. رفسنجانی بلند شد شخصا اومد در جلسه هیئت وزیران در کنار نخست وزیر وقت نشست. یعنی میگه اگه ایشون نیومده بود این رأی رو نمی آورد. تازه 12، یعنی ناپلئونی. بله. خب شما نگاه کنید، من الان باور بفرمایید، این اعضای محترم مجلس خبرگان، اعضای محترم حقیقی تشخیص مصلحت نظام و شورای محترم نگهبان رو پیشنهاد میکنم به حکومت ایران برای اینا سفر علمی بگذار، اینا برن دنیا رو ببینن که در دنیا صبح تا غروب مردم ننشستن به هم تجاوز و تعدی کنن، ببینن دنیا رو، به خصوص مجمع و بحث پالرمو و بله. CFT. شما نکنید امروز سیستم بانکی ما، من چرا از FATF؟ من که نوکر خارجی نیستم، من نوکر مملکت خودمم. من اگه دانشگاه آزاد میخواستم درس بخونم دیپلم هم نمیتونستم بگیرم. من 20 سال با پولی مردم محروم درس خوندم، بابام یه رعیت بود، هیچی نداشتم. من گهگاهی به این آقای هیچی من نداشتم تو این انقلاب که از دست بدم. پس خودم رو مدیون این جامعه میدونم. بنابراین من بحثم اینه که امروز وقتی شما میرید دنیا رو میبینید و این دنبال یک تجربه، شما داستان FATF، شما امروز ما میگیم آقا ما میخوایم شاگرد اول، همین تو سند چشمانداز که مورد تایید مقام رهبری هم هست، ما قرار بود شاگرد اول منطقه آسیا جنوب غرب بشیم. چرا نشدیم؟ سال آینده سال آخرشه دیگه، 1644. نه تنها نشدیم بلکه فاصله با کشور منطقه هم بیشتر شده، از جمله امارات، از جمله قطر، از سوال من همین بود چرا اینا رو میبینن، اینا رو میبینن. آره. چرا ما نشدیم؟ من میفهمم چرا نشدیم. نگاه کنید شما اگه قرار ما رشد اقتصادی داشت، نگاه کن رشد اگر مستمر باشه خودش میشه توسعه اقتصادی، نه اینکه یه سال باران اومد تولید کشاورزی خوب شد، بخش کشاورزی رشد پیدا کرد، ما اینو توسعه نمینامیم، این رشد یک ساله. ولی اگر روش شما تکنولوژی استفاده کردید، آموزش به پدر روستایی من دادید، این تونست در واقع با مدیریت اقتصادی تولید ملیش رو در سالهای متمادی افزایش بده، میشه توسعه بخش کشاورزی. خب شما نگاه کنید، ما برای اینکه بتونیم بازارهای منطقه ای رو به دست بیاریم، یعنی تجارت کنیم تو منطقه، همین منطقه آسیای جنوب غربی، باید سیستم بانکی ایران با سیستم بانکی کشور هدف بتونه با هم چی کنه کار کنه. وقتی شما
FATF رو نمیپذیرید، مقررات بین المللی رو نمیپذیرید، هیچ کشوری حاضر نیست با شما کار کنه. من یه بار مثال زدم، این درست مثل فیفا میونه در فوتبال. یعنی شما اگه مقررات فیفا رو رعایت نکنید، حتی یه تیم محلی هم حاضر نیست با تیم ملی شما مسابقه نمیتونه. شما اگه مسابقه بده صبح محرومش میکنه. نمیتونین کار بکنه. خب اینو ما باید بفهمیم. با اقتصاد چمدانی نمیشه. در بهترین حالت میشیم طالبان. در یک اقتصاد چمدانی ما نمیتونیم شاگرد اول بشیم در منطقه. شاید آقای استاد شاید دلیلش یه چیز دیگه باشه. الان من یه سوال داشتم. حالا من مسئله سیاسی رو که بلد من نمیخوام در تخصصم نیست سیاسی بگم. من میخوام بگم که شما چون اقتصاد دانید و واقعا اقتصاد رو مولویت میدونید، شاید همیشه بحث توسعه یک علم است رو میارید اول میذارید. ولی من هم به عنوان کارشناس علوم سیاسی و کسانی که در این رشته درس خوندن و تلمس کردن میگن نه، سیاست گذاری اولویته، نه علم توسعه. علم توسعه بعد از علم سیاست گذاری در سیاست گذاری در دانشگاه دنیا داره تدریس میشه. یعنی سیاست گذاری در همه حوزه اقتصاد، اجتماع، بله. سیاست و اینا سیاست هم سیاست. سیاست گذاری اقتصادی هم خودش یک نوع سیاستیه، یک نوع پلیتیکه. بنابراین من بحثم اینه که سیاست اینطور نیستش که بگیم من یه طور دیگه سریع به شما بگم خروجی سیاست گذاری است. در همه کجای دنیا، من تجربه دنیا رو داره میگم، سیاست در خدمت اقتصاد. در ایران اقتصاد در گروه سیاسته. ما مشکل اون اینه. شما اگر سیاست خارجی باید در خدمت رشد و توسعه اقتصادی ایران باشه و نه اینکه اون رو گروگان بگیره. یا کن عرض کردم در قسمت قبلی، شما وقتی اقتصادت بسته است، در یه اقتصاد بسته نوبلیست های اقتصادم به تهران دعوت کنی، اینا هیچ کاری نمیتونن بکنن توی اقتصاد بسته. بنابراین ما باید سیاست اقتصاد نگاه کن نهادها، من به شدت نگاه کن الان در ایران یه تقسیم بندی، بعضی‌ها رو میگن نهادگرا، بعضی‌ها رو میگن نمی‌دونم طرفدار اقتصاد رقابتی، بعضی‌ها رو میگن اقتصاد آزاد، بعضی‌ها رو میگن نمی‌دونم لیبرال و غیره. من اعتقاد دارم پیش دوستان نهادگرا، من به شدت از اقتصاد رقابتی و آزاد دفاع می‌کنم. میگم آقا خود بازار یه نهاده، یعنی باید حکومت، دولت کمک کنه نهاد بازار تو اقتصاد شکل بگیره. خب شما همین الان نگاه کنید، الان نهادهای نظامی اومدن وارد پروژه های اقتصادی شدن، کار بسیار اشتباهیه. نگه ما بخش خصوصی کارآمد نداریم. خب شما نگاه کنید، ما الان محسن آزمایش، حاجی محمد تقی برخوردار، لاجوردی ها، اینا کارآفرین بودن، از هیچ شروع کردن. هنوز به اصطلاح کارخونه ایشون بعد از 45 سال در بازار بورس هنوز سود میده، گروه صنعتی بهشه، روز شرکت های خوبه. بله. بنابراین من میخوام خدمت شما عرض بکنم که ما باید یادمون باشه که نهادهای همین الان شما، من از این تخصیص غیر بهینه، یکی از این نهادها رفته اتوبان اصفهان شیراز رو ساخت. شما الان جاده چهارخطه اصفهان شیراز تا 80 سال دیگه کفایت میکنه. یعنی فرض بفرمایید ساعتی 50 تا ماشین هم رد نمیشه. اومدیم اتوبان ساختیم. بعد همین 20 کیلومتری پایتخت، شما تهران، پاکدشت، قبل از انقلاب شهری به نام پاکدشت نبوده. الان به جهت نزدیکی تهران شده خوابگاه. قفل شده. جاده قفل شما جاده قفل میکنه اگر تشریف ببرید. دیروز رفتم. خب چرا اینجا اتوبان نمیخواد؟ اینجا چون مظلومه، اینجا چون حاشیه شهره. خب آقای قرارگاه، تو بر چه اساسی منابع کشور رو بردی اونجا اتوبان ساختی که ساعتی 10 تا ماشین نمیره؟ نیاز نگو، من اون اتوبانا رفتم، اصلا شب ترسیدم اینقدر ماشین نبود توش، ترسیدم. خب همینا ایناست که وجود سازمان برنامه کارآمد میطلبه که جلو اینا. چرا بعضیا با سازمان برنامه مخالفن؟ چون سازمان برنامه جلوی ناکارآمدی‌ها رو میگیره. ما قسم خوردیم که از منافع ملی دفاع کنیم. پس کشور رو میشه خوب اداره کرد با تخصیص منابع بهینه باشه. علم اقتصاد علم تخصیص بهینه منابع است. علم اقتصاد علم انتخابه. یعنی شما اگر قدرت انتخاب رو از مصرف کننده گرفتید، با
بزرگترین اجحاف رو در حق مصرف کننده انجام دادید. بنابراین من بحثم اینه که سیاست گذاری اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی اینها قطعا در کنار هم دیگه باید دیده بشه. میشه بگم ما باید بتوانیم که از وجود، یعنی ایران رو همه مردم احساس کنن ایران برای همه ایرانیانه. شما الان این لفظی که من به کار بردم رو خدمت بعضی از این دوستان تند رو بگید، شما رو متهم میکنن به این که شما مثلا وابسته به غربید. آقا علم غربی و شرقی نداره. بله. خب شما نگاه کنید همین الان ببینید، شما ردیف های بودجه رو الان برید، همین بودجه 1403 من به شما عدد بدم. در این مملکت میدونید وقتی قانون غلط، اسلام، من تا اونجا که میدونم جمهوری اسلامی مخالف با طلاقه، ولی قوانینش طلاق رو داره تسریع میکنه. یعنی چی؟ شما الان صندوق های بازنشستگی رو برید ببینید، طرف باباش مرده حقوق بگیره، صندوق مثلا بازنشستگی کشوری بوده یا لشکری بوده، هم فرق میکنه. مطالعات کارشناسی من نشون میده طرف میره طلاق میگیره که بتونه حقوق پدره رو بگیره، طلاق سوری. دو خط میشه قانون گذارم مجلس محترم که آقا کسانی که از این به بعد از طریق طلاق میخوان حقوق پدر رو بگیرن یک سوم بهش میدیم. این تشویق نکنیم کسی، بس مهریه ها. بله. و هیچ موقع، و این باعث شده که چی میشه، این صندوق ها ورشکست میشن. الان صندوق لشکری و کشوری اگه دولت یه ماه حقوق نده، این صندوق ها پول ندارن که، دولت داره از بودجه عمومی کمک میکنه. بله. یا نه، شما بنیاد شهید، الان بودجه بنیاد شهید رو برید ببینید، سال 1301 در همین دولت آقای رئیسی بودجهش بوده 45000 میلیارد تومان. تو قانون 1403 میدونی بودجه جاری چقدره؟ 91000 میلیارد تومان. یعنی دو برابر شده. شهدا مون زیاد شدن؟ چی شده؟ نه. در حالی که شهدایی که تو دهه 60 به شرف شهادت نائل شدن در دفاع از این مملکت، پدر مادر اینها الان به سن مرگ، یعنی به رحمت خدا داره میره. علی ظاهر باید کاهش پیدا بکنه. ولی شما برید آمار طلاق رو در اینجا هستن. خیلی جالبه. آه چقدر ارتباط عجیبی دارن. نگاه کنید این وقتی ما، این فرق نداره. نگاه کنید منافع، آدام اسمیت پدر علم اقتصاد نور به قبرش بباره. یه جمله کلیدی، یه کتابی داره به نام ثروت ملل. یک جمله کلیدی داره. که توصیه غرب مدیون تفکر اسمیته. اسمیت میگفت نفع شخصی، یعنی اگر همه مردم برن به دنبال نفع شخصی، این نفع شخصی منتج به نفع جمعی و نهایتا توصیه و پیشرفت اون جامعه میشه. و همین اتفاق در اروپا افتاد. میدونی که آدم اسمیت رو مطالعه کنی که یک فیلسوف بود، معلم اخلاق بود، ولی فهمیده بود که نفع شخصی چقدر میتونه در توصیه نقش داشته باشه. من سال 1996 دیدم کتابی غربی ها تهیه کرده بودم و 200 سال در واقع زندگی آدم اسمیت پدر علم اقتصاد رو گرامی می داشتم، چون توسعه غرب مدیون تفکر اسمیت. یکون ما الان بشر دنبال این نفس. همین الان شما بودجه الان دولت دو روز قبل لایحه رو، البته بخش درآمدی لایحه، الان بخش مخارجش نیست که من نمیدونم سیاست دولت تو بخش مخارجش چیه. ولی شما برای اینکه کسری بودجه نداشته باشید، باید مخارج غیر ضرور دولت رو چگونه قربون کاهش بدید. خب شما در شهر یه روزی، مثلا در شهر کرمانشاه، در تهران، در تبریز، ما نیاز به نیروی انسانی متخصص داشتیم نداشتیم، میومدیم مسکن خونه سازمانی درست میکردیم که به اینها در واقع تشویقی بشه. آره مشوق این بشه که برن اونجا. خب شما همین الان برید ساختمان وزارت دفاع در میدان نوبنیاد، مطالعات کارشناسی من نشون میده 50% کسانی که اونجا میشینن یه خونه دیگه تون شهر دارن. طرف خونه شو اجاره میده مایه 30 میلیون، میره اونجا میشینه مایه 300000 تومان. آقای مجلس الان لایه درآمد پیش دو خط بنویس، خانه های سازمانی در کلان شهرها 20% حقوق پرسنل. وقت میرم ببینم میشینه خودش، درآمد دولت میره بالا. میدونی تعداد خونه های سازمانی زب در این 20% حقوق فرض بفرمایید یه افسر، 20% حقوق یک مهندس، 20%. خب این تبدیل به راند شده.
و خانواده های ایرانی میبینن اینو. یعنی شما دروغ میگی به درانت میدن. شما الان تاوانی ها میدونید که من به شدت با تاوانی های مسکن از تاوانی در جمهوری اسلامی مخالفم. چون دکونی برای سوء استفاده است. شما برید ببینید. اینم تاوانی فرق نداره. از تاوانی نهاد ریاست جمهوری بگیر، قوه قضاییه بگیر، مجلس شورای اسلامی بگیر تا تک تک وزارت. فلسفه‌ش مذهبیه تاوان و اینا. در حالی که از اون فلسفه اول تاوانی که در بریتانیا درست شد، اصلا اینا دنبال رانتن. این طرف الان سومین خونه‌ش داره تاوانی میگیره. توی نمیدونم شهرک چی میگی در غرب تهران چیتگر گرفته، در شهرک شهید بهشتی گرفته، در شهرک امیدم گرفته. خب این آقای حفاظت اطلاعات، تو که دنبالی میخوای کسی دروغ میگه ردش کن توی سیستم. ما الان کسی دروغ میگه بهش رانت میگه، دروغ میگه رانت میگیره. یعنی این تاوانی های مثلا مطالعات کارشناسی من در دوره فوق لیسانس در دانشگاه تهران راجع به این کار کردم، نشون میداد 60% کسانی که در شهر تهران در منطقه شهرک غرب سعادت آباد اینا خونه گرفته بودن، اینا یه واحد مسکونی دیگه تو این شهر داشتن. و زمین رانتی بود ها. یعنی شما وقتی تاوانی بدی خونه میداد میشد 10 میلیون، تو بازار آزاد میفروخت 100 میلیون. 100 میلیون 30 سال قبل ها. بله. بنابراین من میخوام این رو خدمت شما عرض کنم، ما باید سیستم الان درآمد در ایران فرار مالیاتی تا دلت بخواه وجود داره. یکی از منابع درآمد دولت مالیات هاست. من با اینکه نرخ مالیات افزایش پیدا کنه کاملا مخالفم. نرخ مالیات رکود در اقتصاد تشدید میکنه. راهکارش چیه؟ یک، جلوی فرار مالیاتی رو بگیریم. دو، معافیت مالیاتی رو از بین ببریم. اصلا کلمه معافیت باید از فرهنگ مالیاتی بله. مملکت رخت برداره. رانت، اینم یه نوع رانته. بله. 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 هر کی درآمد داره از آقای امام رضا بگیری تا این نگه مستخدم فرض کن نگهبان دفتر شما، اگه از اون حدی که قانون مشخص کرده درآمدش بالاتره باید مالیات بده، پایینتره باید معرفیش کنیم کمیته امداد کمکش کنه. بنابراین من میخوام این نکته رو بگم به شما که ما کشور رو در گران اداره میکنیم. اینا میفرمایید ما امروز برای اینکه تورم رو جلوش رو بگیریم راهکار دنیا موفق شده. من به شما یه آمار بدم آقای عبداللهی، براتون جالبه. میدونیم تو کرونا نون حلوا تقسیم نمیکنن. بعد از کرونا نرخ تورم در غرب دو رقمی شد. در همین بریتانیا یعنی در انگلستان نرخ تورم شد 11.8%، یعنی نزدیک به 12%، قبلا حدود 5%. این تورم آخرین گزارشی که من از گزارش بانک انگلند خوندم در ماه آگوست، این به زیر 4% رسیده. عجب. خدا تو شکر. یعنی میشه وقتی علمی با مشکل متغیرهای اقتصادی تو برخورد میکنی، پس جهان تونسته مشکل تورم حل کنی. همین اتفاق در ایالات متحده امریکا افتاد. ببینید فدرال رزرو با چه سیاستی نرخ تورم رو کاهش داد. ما هم حتی در اون دوره رکود هم اتفاق افتاد. رکود بزرگی که ما می تورم رو یک رقمی کنیم به شرط اینکه حاکمیت نگرش علمی بر باورهای فرهنگی مدیران جامعه ما رخت به وجود بیاد، نه رخت ببنده. بله به وجود بیاد. اگر به وجود بیاد پس بشر حل کرده. ما امروز جزو 4-5 تا کشوریم تو دنیا که نرخ تورم دو رقمی است. خب اینو باید بفهمیم که آقا سیستم تحکمی مثل کره شمالی نمیتونه باعث توسعه ایران بشه. خب شما الان کره شمالی رو ببین مردم چی میخورن. خسیر رو بگیرم. شما یه جا فرمودید که به هر حال این پایه بحثتون توسعه است. توسعه است و فهمیدن این مهم. ولی من یه ایرادی که فکر میکنم پیدا کردم اینه که بحث اولویت ها اینجا در واقع فرق میکنه، تفاوت میکنه با مبحث علمی که شما دارید مطرح میکنید. شما میگید قرار بود ما در 1404 در خیلی از شاخص ها اول بشیم. خب شدیم. ما الان در اقتدار نظامی در و نگاهی که در تو منطقه داریم اولیم. میتونه این همین رو به هر حال به عنوان اولویت ایران، نه اولویت اقتصاد، نه اولویت فرهنگی، نه اولویت سیاسی، به عنوان یک اولویت مهم که این گونه تعریفش میکنن، میگن این اولویت مهم بقیه توسعه و پیشرفت های بعدی رو برای ما میاره.
نظر شما در این باره چیه؟ نه نگاه کنید، این که ما توان دفاعیمون بره بالا من موافقم. در منطقه اولی. حالا توان دفاعیمون بره بالا نه نگاه کنید، ما با من شما رو با روسیه مقایسه میکنم. یکون روسیه شوروی سابق چه چیز شوروی رو زمین زد؟ بحران ناکارآمدی. یعنی یه شب مردم خوابیدن، صبح بلند شدن دیدن لوله ها آب نداره. اقتدار نظامی هم داشتن و اقتدار اصلا قابل قیاس با ما نیست. آسمان و دریا رو هم داشتن. اقتدار نگاه کن، بمب اتم داشتن. نیروی زمینیشون به مراتب از آمریکایی‌ها قوی تر بود. اقتدار داشتن در کشورهای آفریقایی، در همین کوبا، در نمی‌دونم آمریکای لاتین چه. ولی چه شد وقتی فروپاشی اتفاق افتاد؟ خانمای روسی میومدن در دبی کار میکردن. چه شباهتی؟ بنابراین میخوام بگم این اسمش او اقتداره نیست. یعنی شما اتفاقا من با ادبیات دینی به شما پاسخ بدم، قرآن تا اونجا که من به عنوان شهروند نه منظور من مسلمان اقتصاد مایه قوام حکومت هست. منظور من اینه که بسیاری از همین هایی که من و شما تندرو میگیم و خیلی هم به عنوان نظام میشناسنشون میگن عوضش امنیت داریم، عوضش اقتدار داریم. نه نه منظور من اینه. باید امنیت تعریف بکنیم. نه نه نگون شما وقتی امنیت دارید، شما وقتی الان توی شهر مصر تهران مقایسه کنید مثلا با ایالات متحده یا بریتانیا، شما خونه های ما همه مثل زندان دیوار که کشیدی چی میگن میله کشیدیم دور پنجره هامون. اقتصاد وقتی خراب میشه این تبعاتشه. شما الان برید ببینید، ما وقتی میخوام بریم مسجد گیخانه خداست، با کفشامون رو برمیداریم با خودمون میذاریم توی فرض کن نایلکس میبریم. نه نه اتفاقا من میخوام، من به شما اثبات میکنم بر اساس مطالعات کارشناسی در کشورهای توسعه یافته اون امنیت به مراتب بیشتره. یکون ما میگیم امنیت یعنی امنیت حقوق شهروندی، امنیت حق دفاع. من از آزادی دفاع میکنم، منظورم بی‌بندوباری نیست. اتفاقا پوپولیست ها تا میگیم آزادی میگه بلنگاری، تا میگیم آزادی میگه بی‌بندوباری. میخواد لخشه. آفرین. به قول شما میخواد. اصلا این نیست. شما در غربم اینطور نیست که یک کسی مثلا در انظار عمومی اگه لخ بشه پلیس برخورد میکنه پدر صاحب بچه رو داره میاره. بنابراین من اعتقاد دارم ما راهی نداریم جز اینکه با جهان تعامل کنیم در چارچوب منافع ملی، و باید منافع ملی ملت ایران رو ما تعریف بکنیم. یکو ما دلمون میسوزه. خب شما همین الان عنایت بفرمایید، ما باید باید در واقع کلاهبردارا، دزدا، پدرسوخته ها، کلاش ها بترسن از پلیس، نه مردم عادی. پلیس مظهر وحدت ملی باید باشه. بنابراین من فکر میکنم ما اگر به سمت توسعه بریم قطعا مشکلمون حل میشه، ولی تفکری که توسعه رو معادل لاابالیگری میدونه این تفکر ضد توسعه است، آنتی دیولپمنت. این تفکر ضد توسعه نمیتونه جهان رو اداره بکنه، خونه خودش هم نمیتونه اداره کنه. از مواردی که شما زیاد دوچار مشکل میشه. نگاه کن، من همه این مشکلات رو در قالب تئوری توسعه نیافتگی به اصطلاح تجزیه تحلیل میکنم. بنابراین شما در جامعه توسعه یافته امشب وزیرید، فردا شب نیستید. چرا؟ چون جا سیستم اداری اموره، سیستم تحکم نیست، دست اقتصاد دستوری نیست. ما الان مشکلمون اینه که با پدیده ها برخورد علمی و کارشناسی نمی کنیم. من یه سوال الان از شما میکنم، مگه ما نمیگیم الان اقتصاد رو دنبال این هستیم که محدود کنیم؟ اقتصاد دولتی همه فهمیدن که اقتصاد دولتی محکوم به شکسته. بله. نمونهش شوروی است. شما همین بودجه 1403 الان داغ من به شما میگم 1403 که الان قانونه ها، باز کنی ما ده ها خبرگزاری در تهران در ایران داریم که در از دولت تغذیه میکنن. بله. شما یک کشور تو دنیا به من نشون بدید حد اکثر یه خبرگزاری دولتی داره، که مثلا در ایران خبرگزاری جمهوری اسلامی باید دولتی باشه. آقا ایسنا
ردیف بودجه داره. اینا خبرگزاری مهر ردیف بودجه داره از دولت داره. خبرگزار حالا اونها که واحدهای نظامیان هیچ با. خبرگزاری نمیدونم مجلس خبرگزاری داره. اصلا آقا پنج روابط عمومی چه کار میکنه؟ بله. یک کشور تو دنیا به من شما نشون بدید که ورزش بله. حالا برنا وزارت نفت نمیدونم چه های دیگه همه جا دارم. بنابر این نکن اینا نشون میده ما بلد نیستیم کشور اداره کنیم. نکن شما یا باید من به شوخی گهگاهی که عصبانی میشم میگم باید مملکت رو 10 سال اجاره بدیم به ژاپنیا. حالا این رو از باب مزاح هست. بله یعنی شما ببینید برادر من ژاپن فاقد منابع طبیعی است ولی این کشور امروز 1/3 ایرانه. ولی شما برید رشد اقتصادیش رو ببینید، برید رفاه مردمش رو ببینید، برید فرودگاهاش رو ببینید، برید جاده‌هاش رو ببینید. پس این بشر کار کرده دنیا رو. تازه تو جنگ جهانی شما میدونید که تو جنگ جهانی دوم هزارها صدها هزار انسان اونجا نابود شدن، از بین رفتن، ژاپن شکست خورد. برای اونم غرور داشتن، دشمن داشتن. آره. ولی شما به مردم هم اونجا سیستم حکومتش هم امپراتوری بله. یعنی مردم واقعا پادشاه رو دوست دارن، پادشاه هم مردم رو دوست داره چون مظهر وحدت ملیشون هست. ولی شما ببینید در جوامع کشورهای در حال توسعه، یا باز مثال دیگه، من این حیفم میاد این مثال رو نزنم، ویتنام. فکر کنم سن منو شما یادم میاد تو دهه 70 میلادی هواپیماهای B-52 امریکا میلیون ها انسان رو در ویتنام کشت. بیش از 2 میلیون آدم در ویتنام کشته شد. ولی امروزه که من در خدمت شما هستم، بزرگترین بازار صادراتی ویتنام ایالات متحده امریکا است. بله. بیشترین صادرات کفش از اونجا داره میره. خب میشه چیکار؟ هنوزم تفکر حکومتی هم که در اونجا هست گرایش چپ ها. بله چپه. ولی با این همه میفهمه منافع ملی. بنابراین ما اگر امروز بتونیم به بازارهای امریکایی، به بازارهای غرب، اینم با شعار نمیشه. نه. ما باید سیاست خارجیمون اصلاح بشه. ما همین در همین رابطه بفهمیم. شما دارم. همین تو دوران یکون یک بار تو دوران آقای احمدی‌نژاد وقتی این اتفاق افتاد، خب شما برید ببینید. من که جزء اعتقاد کارشناسی میه، کسانی که سفارت بریتانیا در تهران رو حمله کردن، یعنی کسانی که پشت صحنه بودن، من اعتقاد دارم از خارجی ها پول میگرفتن. 20 سال 30 سال دیگه اسنادش رو میشه. مگه کسی میشه روز روشن یه سفارت خارجی که در امنیت حکومت ایران داره کار میکنه رو بهش تجاوز و تعدی کنه و دروش نمیدونم بشکنه و آتیش بزنه؟ بله. یا همین اتفاق در رابطه با عربستان سعودی افتاد. بله. بنابراین اون طرز تفکر محکوم به شکسته و ما باید بدونیم. شما همین الان نگاه کنید، الان مثلا صدا و سیمای ما، چرا من واقعا دلم میسوزه، صدا و سیمای ایران باید بهترین تحلیلگران اقتصادی، بهترین تحلیلگران سیاسی، آگاه‌ترین افراد جامعه رو دوچار، یعنی به جامعه در واقع یک کلاس آموزشی باشه. خب شما برید ببینید بودجه همین امسال صدا و سیما بیش از نسبت به 1401 قرار بدید بیش از 2 برابر شده. یعنی 1403 نسبت به 1401 بیش از 2 برابر شده. ولای کاراییش هم بالا رفته. من باید بله. یکی از اتفاقات جدید که افتاد در همین، من دیگه بحث رو جمعش کنم، در همین ارتباط اولویتی که شما تو ذهنتون، ارتباط با جهان، ارتباط با جهان، ژاپن، ویتنام مثال زدید، امارات، عربستان، اون توازنی که در سیاست خارجیش داره، شرایط روابط ما با جهان، نمیدونم اقتدار ما، هر چی اسمش بخوای بذارید، به جایی رسیده که اتحادیه اروپا تا هیچ وقت در مورد جزایر سگانه بیانیه‌ای با اتحادیه عرب امضا نمی‌کرد و آمریکا مونده بود و اتحادیه اروپا مونده بود از مجامع جهانی. اینا هم اومدن و این رو تایید کردن، یعنی در واقع بیانیه اتحادیه عرب رو به نفع امارات متحده تایید کردن. واقعا این رو چگونه تحلیل می‌کنید در ادامه‌ای که ما هی داریم مشکلات قبلی رو داریم، مشکلات جدید هم داره اضافه میشه؟ نگاه کنید شما، وقت ما باید نگذاریم کشور دچار ضعف بشه. وقتی شما دچار ضعف بشید، دشمنان شما، حتی دوستان شما، این اصل سوال منه، شرایط یعنی امروز جمهوری اسلامی چگونه است؟ من راه دیگه میگم، شما چین مگه کشور دوست ما نیست؟ ما یکی بالاترین مراوده اقتصادی رو با چین داریم، با روسیه داریم.
حتی روسا هم اونا که قبلش انجام دادن قبلا این کارو انجام دادن. بنابراین من بحثم همینه، ما باید نگاه کنید، ما الان مثلا در سازمان‌های بین المللی نگاه کن، وقتی شما کسی رو وزیر میگذارید، رئیس میگذارید که میره توی کنفرانس مثلا صندوق بین المللی پول میشینه ولی بلد نیست حرف بزنه، زبان دنیا رو نمیفهمه، خب این نمیتونه. مشکل واقعا حرف زدن یه آدمه اونجا. نه حرفی که بفهمه، منظورم هر حرافی نیست. درست. مشکل اینه که ما در این هزینه یک کارهایی رو میپردازیم که نباید این هزینه رو بپردازیم. این حد بفرمایید. یعنی ما مشکلمون نمونهش من بگم، هم بحث هولوکاست. شما در نظر بگیرید یارو یهودیه تو جنگ جهانی دوم کشته شده، عنایت فرمودی آلمان نازیست. بعد من میام این رو هزینه شو باید جمهوری اسلامی بده. خیلی جالبه، خاطر یه موزگیری غلط. بله نگاه، این موزگیری ها باید فرق داره. نگاه کنید، یه موقع است من به عنوان یه شهروند عادی حرف میزنم، مهم نیست، ولی یه موقع شما در پوزیشن نماینده یه ملت حرف میزنید، حرفای بی رفت میزنید، حرفایی که در واقع اون منطقه برش حاکم نیست. خب من الان واقعا یه سوالمه، اگه قرار نیست ما با دنیا تعامل داشته باشیم، چرا وزارت خارجه ما مثلا در بیش از 70-80 کشور سفارت خونه داره؟ خب درشو ببندیم، هم 4-5 تایی که چرا حقوق دلاری بدیم اگه قرار نیست؟ لکن ما باید بفهمیم که ارتباط با جهان به نفع ماست. ما بهترین عناصر تکنوکرات رو باید وارد وزارت خارجه. استاد من اسخایی میکنم همینجا، بذار اسخایی کنم. اصلا بحث نمیدونم نماینده خوب فرستادن و خوب حرف زدن اینا به نظر من البته نیست. ببین بس هزینه فایده اروپا است. اروپا به قول معروف وقتی که اتحادیه اروپا اتحادیه عرب ازش میخوانی، امارات ازش میخوانی، میونه حساب کتاب میکنه. بله ماشین حساب میذاره جلوش، میونه هزینه فایده میکنه، میونه ما الان اینجا باشیم به نفعمونه. آقا نمونه چینه؟ چین چرا موزره گرفت؟ بگو چین با ما 30 میلیارد دلار در سال معامله داشت. بله من این بود نه. ولی با امریکا بالای 500 میلیارد دلاره. پس در نتیجه اینطور نیست که آمریکا چینی ها بازار امریکا رو از دست بدن. من بحث دنیا دنیای منافع است. ما باید یکون ما نه دشمن دائمی داریم نه دوست دائمی. آن چیز که دائمی است به نظر من منافع ملی ماست. ما باید منافع ملی رو تشخیص بدیم. الان تو اقتصاد که من یکم میفهمم اینی که ما باید بدونیم که وجود نیروهای تکنوکرات، وجود عناصر آگاه، وجود اندیشمندان، خردمندان، اقتصاددانان درجه یک، ما در ایران چه در خارج از کشور چه در ایران، من میشناسم اقتصاددانان درجه یکی داریم که در مقابل حرف کارشناسی سر تعظیم فرود میارن، نه در مقابل دستور حرفشون رو میزنن. بنابراین ما اگر کمک بکنیم، اصلا شما من مثال دیگه ای بزنم، الان همین آقای دکتر پزشکیان سال قبل این موقع خوابم نمیدید که ایشون رئیس جمهور بشه، فکرشون نمیکرد. بله همین آقای پزشکیان برای مجلس نماینده شو کاندیدا شد، همین سیستم صلاحیت رو رد کرد، ولی همین آقای پزشکیان الان امروز شده رئیس جمهور. بنابراین در این دنیا تحولات خیلی سریع انجام میشه، ولی همین آقای پزشکیان اگر از حقوق ملت دفاع کنه، اگر از منافع ملی ملت ایران دفاع کنه و در مقابل زورگویان، در مقابل راندخاران، در مقابل کلاهبرداران، در مقابل گروه‌های فشار بیسته و خط قرمزش منافع ملی باشه، قطعا تبدیل به یک قهرمان ملی خواهد شد و عکسش هم صادقه. حتی اگر موفق نشه، اگر آقای پزشکیان منافع مردم رو بگذاره و پشت صحنه وارد با گروه های فشار وارد ساخت و پاخت مذاکره بشه، قطعا تاریخ به خوبی ازشون یاد نخواهد کرد. با کسی ما تعارف نداریم. شما نگاه کنید الان امیر کبیر رو چرا همه ما دوست داریم؟ امیر کبیر نخست وزیر ناصرالدین شاه بود. این امیر میخواست ایران توسعه برسه، یعنی تحولات توسعه‌ای که در ایران شروع شد قیمت جانش پای حرفش مساوی شد با تحولاتی که میجی در ژاپن شروع کرد. امروز ژاپن یکی از قدرت‌های اقتصادی جهان هست، ولی ما وضعمون اینه، ولی امیر رو کشتن. یعنی امیر وایساد روی اندیشش. بنابراین آقای پزشکیان باید روی منافع ملیش بیسته، نه اینکه وارد نگاه کنید، باید هر گروه راند
یعنی فرض بفرمایید دوستان نظامی باید فعالیت نظامیشون انجام بدن، اختصاص ما باید شرکت‌های بخش خصوصی کارآمد رو بهش قدرت بدیم، پروژه‌ها رو به اینها بدیم، سود اینها به نفع منافع ملی است. ولی اگر این کارو نکردیم این تبعاتش میشه. یعنی الان تو جامعه ما دولت نیاز داره به تصمیمات بزرگ، تصمیمات بزرگ رو آدم‌های بزرگ می‌گیرن. بنابراین پزشکان باید بدونه آن چیز که ایشون رو به پاستور فرستاد همین مردمی بودن که در دور دوم اومدن. اگر نیومده بودن رقیب ایشون امروز. خب آقای پزشکان، تو کلامتون یکی از وعده‌های یکی از حرفایی که مردم رو اون 10% بعدی رو امیدوار کرد همین بحث FATF بود، بحث تحریم ها بود، بحث گفتگو با جهان بود، حتی یه جایی هم گفت ما آمریکای برادریم. ببین، ولی با توجه به اتفاقاتی که در منطقه افتاده و تشدید جنگ بین ایران، اسرائیل و به تبع اون آمریکا و اروپا، این رو چگونه پیش بینی میکنید شما؟ من فکر میکنم آقای پزشکیان و تیمش تحت تاثیر احساسات نباید قرار بگیرن. نگاه کنید، عملا کاری نمیشه کرد چون در جنگیم. بله، نه، نگاه کنید، ما باید سعی کنیم سیاست دولت ما هر چه به سمت تنش زدایی بریم این به نفع منافع ملی ایرانه. نباید با احساس، حرف من وادادگی نیست به هیچ وجه. وادادگی به هیچ وجه نیست. هم ویتنامی که برای شما مثال زدم، وقتی تو دهه 70 میلادی هواپیمای B-52 امریکا بمباران میکرد، وزیر خارجش در پاریس پای میز مذاکره بود با امریکایی ها. ما این رو باید بدونیم. من به شدت امروز طرفدار مذاکره مستقیمم. امروز در همین شرایط جنگی؟ حتی در همین شرایط جنگی شما مذاکره وقتی میکنید، نگاه کن، یه چیزی میدید یه چیزی میگیرید. مذاکره به نفع ماست. ولی اگه تحت تاثیر احساسات قرار بگیریم و این احساسات میتونه هزینه های بالاتری رو بکنه. نگاه کن، شما امروز فرض بفرمایید حتی در راجع به همین بحران خاورمیانه ما به شدت از دو دولتی، یعنی مردم رأی بدن، یک حکومت فلسطینی و یک حکومت یهودی در اونجا شکل دو کشور از دو کشور دفاع میکنیم. یا حرف منطقی است اتفاقا، هم با در سازمان ملل هم در جاهای دیگه. بنابراین حالا عرض کردم این در تخصص شماست، من به عنوان فقط یک کارشناس اقتصادی میفهمم که ما نباید با در واقع احساسی بشیم. بله، اقتصاد بله. عقلانیته، چون بحث ارتباطش به اقتصاده. بله، بنابراین به خاطر همینه که ما روش، من با روش های احساساتی، با روش های تند، با روش های غیر تعقل‌آمیز، غیر رشنالیتی کاملا مخالفم. یعنی ما اگر رشنالیتی انجام بدیم، کما اینکه شما فراموش نکنید همین روسیه اگر توی تونست تو صنعت نفتش تو سالهای اخیر پیشرفت کنه، به دلیلی که شرکت‌های غربی اومده بودن در اونجا سرمایه گذاری کرده بودن و عربستان و میدونید که روسا در واقع رسیدن به بالای 10 میلیون بشکه در روز صادراتشون و با عربستان سعودی در واقع یر به یر شده بودن. یک و یکی از دلایلی که الان افت پیدا کرده، شرکت های غربی الان از اونجا خارج شدن به دلیل جنگ اوکراین. بله. بنابراین ما نباید هزینه به کشور تحمیل کنیم. من اعتقاد دارم ما احساسات رو باید کنار بگذاریم. این احساسات بر توی خونه اشکال نداره، ولی برای منافع ملی باید این عقل رو حاکم کنیم. من جمله آخری رو اسلامی چقدر آمادگی بگویم داره، چقدر آمادگیش داره. من این جمله آخری رو خدمت شما بگویم. من یه چیز رو در سازمان برنامه ایران به عنوان کسی که 30 سال در اون سازمان به عنوان کمک کارشناس کار کرده و به یاری خدا تا این لحظه کوچکترین رانتی برخوردار نبوده و میتونم از منافع کشورم دفاع کنم، یه چیز خوب یاد گرفتم و اون اینه که یک حدیثی از پیامبره، یک ساعت تفکر، یک ساعت تعقل از 70 ساعت عبادت بالاتر و بیشتره. من اینو با خون و پوستم لمس کردم. استاد، من میخوام خستگی شما رو بگیرم که شما ماشاءالله چقدر انرژی دارید. یک سوال متفاوت هم در برپایی توسعه، حالا توسعه میخواد ظاهری باشه و قول معروف توسعه تمدنی هم نباشه، توسعه ظاهری باشه خاطر منابعی که عربستان سعودی داره. بسیاری در ایران بحث بن سلمانیست رو دارن مطرح میکنن و میگن که ایران
اصلا پرسش قبلی من این بود که اصلا کلا ایران آمادگی توسعه رو داره یا نداره. دوم اینکه این بحث بن سلمانیستی که مطرح میکنن و برای جانشینی رهبری میگن که اگر مثلا آقای مصطفی خامنه‌ای بیاد میتواند بن سلمان ایران بشود و ایران رو مثلا توسعه ببرد، شما چقدرش اعتقاد دارید؟ ولی حالا اینکه اینا مسائل سیاسی است که من زیاد درش تخصص ندارم، ولی به لحاظ توسعه من میدونم که اتفاقا جامعه ایران با عربستان فرقش اینه که مردم ایران سطح فرهنگشون، سطح دانششون، سطح فهم اجتماعیشون به مراتب از کشورهای عربی منطقه بالاتره. فقط فرقی که دارن مسئولین، یعنی در واقع مردم ایران، من به خاطر همین از این داستان، مردم ایران به شدت شناختی که من دارم به عنوان یه شهروندی که تون جامعه شناوره، کف خیابون رو میبینه، تو بازار هست، خیابون هست، مترو هست، مردم به شدت طرفدار تعامل با غربن. ولی در کشوری مثل عربستان سعودی فرهنگ مردم هنوز این بخشی از این فرهنگ، فرهنگ بدوی و سنتی است. ولی مسئولین اونجا به شدت نسبت به غرب در واقع یک علاقه و انگیزه و وابستگی خاصی داره. تکنولوژی غرب تا فرهنگش. حالا بنابراین من فکر میکنم در جامعه ایران مشکل این نیست که مجتبی بیاید یا مرتضی بیاید. در جامعه ایران مهم اینه که عقلانیت بر نظام تصمیم گیری اگر حاکم بشه ما قطعا میتونیم موفق باشی. نه، احتمال بن سلمان نیست شدن در ایران هست؟ من نمیتونم، من بعید میتونم. از نظر توسعه اقتصادی از جامعه ایران با جامعه این عربی خیلی متفاوته به نظر من فرهنگ ها. یعنی فرهنگ مردم ما خیلی بالاست. شما نگاه کنید امروز، من یه نکته رو فراموش کردم اینجا بگم، شما نگاه کنید همه جای دنیا دنبال برندسازی هستن. مثلا ما امروز یه قهرمان ملی داریم به نام آقای علی دایی. من هیچ ارتباط خاصی با ایشون ندارم، ولی علی دایی، شما الان کشورهای آسیای جنوب شرقی وقتی سفر میکنید، کشورهای آفریقایی، آمریکا، علی دایی رو میشناسن، ولی رئیس جمهور ایران رو اسمش هم نمیدونن، یا مقامات ارشد ایران. خب ما به جایی که از این سرمایه ملیمون استفاده بکنیم، رادیومون، تلویزیونمون، هواپیما چقدر آسمون میشونیم زمین. خب ببینید اون تفکر، تفکر خطرناکی، تفکری که هواپیما رو میشونیم زمین. حالا مثلا خانم ایشون یه خورده عقلم خوبه، یعنی به نظر من اینها باید برن در دانشگاه های اطلاعاتی دنیا یه خورده آموزش ببینن. ما یه کارهایی نباید کنیم که امنیت ملی رو خدشه‌دار کنیم، با درایت میتونیم برخوردار بکنیم. بنابراین من میخوام خدمت شما عرض کنم مشکل ایران برمیگرده به مردم ایران. مردم ایران من سوال شما رو اینطور پاسخ بدم سریع، من آینده ایران رو خیلی خوب میبینم. آینده منظورم فردا صبح نیست. جامعه ایران جامعه در حال تحوله و سطح آگاهی مردم، من اینو دیدم در جامعه، در معابر عمومی، در اجتماع، در کف خیابان، در فضای مجازی، بله، بنابراین متوجهن. یعنی شما سرین مردم رو کسی نمیتونه کلاه بگذاره. حالا میشه دو روز دروغ گفت، دو روز نمیدونم کم و زیاد ایور، ولی من آینده ایران رو، یعنی مردم، یعنی مردم مطالباتشون رو و اون شناخت آگاهی که این به دست آوردن تحمیل خواهند کرد. اصلا من به شما یه نکته بگم، الان سال 98، الان همه فکر میکنن به خاطر بنزین یه عده اومدن تو خیابون. اصلا این نه واقعا اینطور از دید کارشناسی من، مردم تو سال 98 به خاطر تبعیض، به خاطر نابرابری، بهانه بنزین بود، به خاطر بی‌عدالتی، اینا مهم، اینو باید حکومت بفهمه. اگر حکومت نفهمه دوچار اشتباه شده. یعنی بنزین یه بهانه‌ای بود، ولی بنزین تو سالهای قبلم افزایش پیدا می‌کرد. یعنی بنزین از مثلا دوره مرحوم رجایی از 3 تومن رسید تا مثلا 500 تومن. چرا هیچ اتفاقی نیفتاد؟ تو دولت محمد خاتمی سالانه 20% قیمت بنزین در حال افزایش بود تدریجی،
که من از این تدریجی هنوزم دفاع میکنم و اتفاق بعدی هم نیفتاد. بله، بنابراین وقتی شما تو اقتصادی تورم دارید، خب شما همه الان نگاه کنید اصلا دنیا، یعنی شما قیمت بنزین الان در ایران میگید دنیا میخنده به شما. من مثال بزنم، یکون این که میگم علم اقتصاد، علم یه چیز اتو کشیده نیست. ما باید قیمت‌های نسبی در این اقتصاد حاکم بشه. یعنی چی؟ شما در ژاپن میری 30 لیتر بنزین میزنی ماشینت رو، میشه 30 دلار. با این 30 دلار میری رستوران میتونی 3 پرس غذا بخوری. خوب داشته باشی. در ایران میری 30 لیتر بنزین میزنی، میشه 45000 تومان. باشی ساندویچ هم نمیدن. نمیدن نه. خب بنابراین این نشون میده این اقتصاد قیمت‌های نسبی درش حاکم نیست. من اینو میفهمم. بعد تازه الان یه سری عقب مانده ذهنی داریم که میگن آقا قیمت اصلا باید قیمت بنزین به جای 1500 تومان بشه 500 تومان، دلار باید بشه نمیدونم 400 تومان. خب نمیفهمم. باید بشه. باید نیست. بابا کمک کنیم. همین الان من یه سوال دارم. الان تو چند روز گذشته قیمت دلار یه چیز حدوداً 6000 تومان هر دلار افزایش پیدا کرد. به دلیل همین مسئله غزه و فلسطین. انتظار تورم، انتظار جنگ. بنابراین هیچ اتفاق خاصی نیفتاده، یعنی درآمد دولت ایران نه تنها کم نشده بلکه بیشتر شده تو این دو ماه گذشته، درآمد ارزی منظور. پس چرا این اتفاق افتاده؟ این به دلیل همون انتظار. یعنی وقتی شما احساس میکنید که جنگ خواهد شد، احساس میکنید که حمله خواهد شد، این احساس اثر خودش رو داره و انتظارات تورمی رو افزایش میده. بنابراین من فکر میکنم ما میتونیم در دنیا آقا باشیم، ما میتونیم قهرمان بشیم، ایران میتونه جایگاه خودش رو در ورزش، در اقتصاد، در سایر بخش‌های فرهنگی، حتی در سینما در جهان بدرخشه، به شرط اینکه دولت اداره امور باشه، دولت توسعه خواه باشه، دولت احساساتی نباشه. دولت منظور حاکمیته یا دولت؟ نه نه، حاکمیت کل اصلا دولت به معنی گاورمنت نیست، به معنی استیت. یعنی من مجموعه حکومت رو میگم، سیستم حکمرانی. بنابراین اگر این گونه باشه قطعا شما بدونید این به نفع منافع ملی ملت ایران خواهد. شما ایجابی زیاد صحبت میکنید پزشکان، اگر این بشه، اگر بله جمله شرطی است. آره، از ایجاب اگه بخوام خارج بشیم، اجرا پزشکیان رو و دولتش رو چگونه ارزیابی میکنید؟ تو همین بحران ها به نظر شما چه اتفاقاتی خواهد افتاد؟ به نظر من هنوز زوده راجع به آقای پزشکیان دولتش اظهار نظر بکنیم، چون هنوز دولت مثلا استانداراش هنوز مستقر نشدن، خیلی از مقاماتش مستقر نشدن. به نظر من زوده، یعنی باید عمل کرده حداقل 6 ماه آینده رو ببینیم که دولت چه تصمیماتی رو در واقع اتخاذ میکنه و بعد از اون بر اساس اون عمل کرده بسنجیم. با توجه به تعاملی که با هسته مرکزی قدرت داره، نه. فکر میکنیم موفق خواهد شد؟ من امیدوارم. آقای پزشکیان یکی از ویژگی های بسیار مثبتش که من این ویژگیش رو تحسین میکنم اون صداقتش تا این لحظه، یعنی من به عنوان یه شهروندی که تو ایران زندگی میکنه احساس کردم صادقانه. من امیدوارم، یعنی اگر مردم ایران احساس بکنن آقای پزشکیان تو صحنه با مردم یه چیز رو میگه، پشت صحنه با مقامات یه چیز دیگه رو میکنه، این اگر دوگانگی رو احساس کنن قطعا میتونه برایشون هزینه داشته باشه. بنابراین من فکر میکنم ایشان یکی از ویژگیاش اینه که خودش، خانوادهش تا این لحظه که من اطلاع دارم اهل رانت نبوده، اهل بدبستون نبوده. خب اینا کافی نیست، اینا شرط لازمه، کافی نیست. آقای پزشکیان باید روی منافع ملی، یعنی الان همین فیلترینگ این مثالیه، بله. یعنی فیلترینگ به نفع منافع ملی به لحاظ اقتصادی، نه زیر ساخت هم نمیخواد. شما کل خانواده یه فرمان، دو تا دکمه است، بله. این دکمه نگاه کن، شما الان دیروز من شنیدم 50 نفر در موافقت فیلترینگ رفتن تظاهرات کردن، بله. همین اما یه عدالت نیست جامعه، قانون اساسی هم که میگه آقا به مخالفین هم کسی در اجازه بدن، من مطمئنم 500000 نفر خواهند رفت.
خواهانه خیلی عدد عدد خیلی عدد محتاطانی بود. 5 میلیون نفر هم فکر می‌کنم. حالا من در جهت اصلا معمولا تو سن یک ما میگن که آدم ها وقتی از 40 سال که میرن بالاتر طبیعتشون محافظه‌کار میشه، این در طبیعت آدم هاست. سن 40 رو من خیلی دوست دارم، سن نیست که پیامبر به رسالت مبعوث شد. خیلی ممنونم. بنابراین موفق باشی. نه این جمله باشی. جمله آخر با همین فرمان به کجا میریم؟ یعنی با همین فرمان که با جهان داریم، با منطقه داریم؟ نه این فرمان با تصحیح بشه. این فرمان رو من ناقص میدونم. یعنی اگه فرمانی که ما بریم در کنار روسیه و چین به شرق تمایل پیدا بکنیم و غرب رو رها بکنیم و غرب رو دشمن بپنداریم، این فرمان رو من یک فرمان وابستگی میدونم از دیدگاه من. بنابراین من حرف من به این مفهوم نیست که با شرق نباید رابطه داشته باشیم. ما قطعا روسیه بزرگترین همسایه ماست، منتها ما اگر با غرب رابطه داشته باشیم کیفیت رابطه با شرقمون میره بالا و این به نفع منافع ملی ماست. یعنی روسا با کارت ما بازی نمیکنن. ما باید بدونیم که این سیاست تعاملی با شرق با غرب به نفع ماست. قطعا باید کشور فعال بشه با خصوصا تعامل به هر جهت، ما چه دلمون بخواد چه دلمون نخواد. الان بیش از 60% تجارت جهانی با دلار انجام میگیره. دلار ارز مسلط در بازار جهانی و الان حتی کشورهایی که عضو بریکس هستن خیلی از اینها با غرب بله. شما ببینید بله. بالاترین حد اعتبار ارتباطو دارن. خب اونها نمیفهمن، ولی ما نباید هزینش رو بدیم. من بحثم اینه، یعنی شما الان امروز مثلا کشوری مثل سوریه در جهان اصلا نقشی در تحولات جهانی نداره به من عضو بریکس بله. ولی الان شما کشوری به اصطلاح کشورهای منطقه شما نگاه کنید دیگه، همین قطر الان مقر مذاکرات شده با غرب، با شرق، با طالبان، با نمیدونم حتی روسیه هماز. در مورد مذاکرات با احتمالی با اوکراین گفته عربستان بهترین جاست مثلا، ولی ما نیستیم، بهترین جا نیستیم. بس برای ما با این فرمان به جای خوبی نمیریم. من اعتقاد دارم این فرمان باید در جهت منافع ملی تغییر، من امیدوارم تغییر پیدا بکنه. اگر قرار فرمان ما سوال شما به سمت روسیه و چین بره، این فرمان به اصطلاح دچار دست انداز خواهد کرد اقتصاد و جامعه ایران. تشکر میکنم استاد خاشم. ممنونم. من یه با بینندگانم یه خداحافظی بکنم. البته تشکر میکنم که ما رو تا انتها شنیدید و دیدید. ما یک گفتگوی دیگری با استاد خواهیم داشت خیلی کوتاه در مورد زندگی نامه ایشون و تاریخ شفاهی زندگیشون. تا اینجا ما ایشون زحمت دادیم، تشکر میکنم. در مورد اقتصاد و آینده ایران سخن گفتیم. خیلی ممنونم از شما و همه هموطنان عزیزم. تشکر استاد. خواهش می‌کنم. شما موفق باشید.